با درود خدمت بینندگان عزیز و همیشگی کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای ما خوش اومدید. امروز می‌خواهیم با یکی از عجیب‌ترین شهرهای دنیا یعنی شهر ونیز بیشتر آشنا بشیم. پس تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید. هر زمان به نام ایتالیا بر بخوریم، ناخودآگاه چند مورد رو در رابطه با این کشور به یاد خواهیم آورد: پیتزا، لباس، شکل چکمه‌ای آن روی نقشه و شهر ونیز، شهری که جاده نداره، یکی از کشورهایی که در زمینه گردشگری بسیار فعال عمل کرده و زیرساخت‌ها و منابع بسیار زیادی در این بخش داره. کشور ایتالیاست. ونیز شهری افسانه‌ای که روی آب شناور است، به عنوان یکی از رمانتیک‌ترین مقاصد گردشگری جهان شناخته میشه. این شهر که در شمال شرقی ایتالیا واقع شده، با کانال‌های زیبای خود، پل‌های سنگی و معماری‌های تاریخیش هر سال میلیون‌ها گردشگر رو از سراسر جهان به سوی خود جذب می‌کنه. ونیز رویایی با تاریخ غنی که به قرون وسطا باز می‌گرده، در گذر زمان مرکز تجارت، هنر و فرهنگ اروپا بوده و امروز همچنان مانند یک موزه زنده بازدید کنندگان خود را مسحور می‌کنه. از میدان سن مارکو تا جزایر مورانو و بورانو، هر گوشه‌ای از این شهر زیبا داستانی برای گفتن داره. ونیز جزیره‌ای در شمال ایتالیا که در خلیجی از تالاب ونیزیا در نزدیکی دریای آدریاتیک قرار گرفته است و به صورت جزیره‌های کوچک است. جزیره‌ها به وسیله کانال‌هایی از هم جدا شده‌اند و تردد در شهر به وسیله قایق صورت می‌گیره و خودرویی وجود نداره. مساحت شهر ونیز حدود 414 کیلومتر مربع است. با این حال بخش اصلی شهر که شامل جزایر تاریخی و مناطق پرجمعیت است، بسیار کوچکتر از کل مساحت است و تقریباً 7.5 کیلومتر مربع رو پوشش میده. بخش عمده مساحت کل شهر مربوط به تالاب ونیز و آبراه‌های اطراف است. همچنین این شهر حدود 260,000 نفر جمعیت داره. شهر ونیز به صورت امروزی در 800 سال بعد از میلاد با پیشینه زیستی ماقبل تاریخ به وجود اومد. تالاب ونیز در 800 سال بعد از میلاد مسیح کم کم شکل امروزی را به خود گرفت. قبل از آن هم با توجه به منابع غنی برای شکار و ماهیگیری، افرادی در این شهر زندگی می‌کردند. طبق شواهد تاریخی در زمان قبل از رومیان نیز تمدنی با مشاغلی از قبیل ماهیگیری، تولید نمک و حمل و نقل دریایی در این منطقه وجود داشته. با اومدن رومیان به این منطقه، مشاغل رونق بیشتری میگیره و همچنین بنادر ساخته میشه. کیوجا اولین بندر ساخت رومیان در نزدیکی شهر ونیز است. آثار متعددی که هنوز هم پایبرجاست در همین دوران ساخته میشه و بنابر شواهدی رومیان از ونیز به عنوان تفریحگاه برای تعطیلات نیز استفاده میکردند. بنابر نظر کرونیکن آلتیلانته، تاریخ نویس قرن 11 میلادی، برای اولین بار در 25 مارس سال 421 میلادی با افتتاح کلیسای سن جاکومتو بر روی پل ریالتو، شهر ونیز به طور رسمی ایجاد شد. بعدها ساکنان نواحی اطراف با پناه آوردن به ونیز بعد از حملات مکرر لونگوباردی ها در سال 568 میلادی به جمعیت شهر افزودند. ساختمان‌های ونیز شناور نیستند، در عوض آنها بر روی بیش از 10 میلیون تنه درخت نشسته‌اند. این تنه درختان به عنوان پایه‌هایی عمل می‌کنند که از فرو رفتن شهر در باتلاق‌های زیرین جلوگیری می‌کنه. این یک نسخه اولیه از تکنیک ساختمان مدرن به نام پایه شمع بود. این زمانی است که سوراخ‌های باریکی در زمین حفر شده و با بتون پر میشه. آنها مانند ریشه درختان عمل می‌کنند تا ساختمان رو محکم به زمین محکم کنند. تکنیک ونیز دقیقاً به همون شیوه عمل میکنه، فقط از تنه درختان به جای بتون استفاده میکنه. در بالای تیرهای چوبی 2 لایه تخته چوبی ضخیم و سپس 1 لایه بلوک‌های سنگی اضافه شده است. سرانجام این دیوارها با دیوارهای پایه شهر که امروزه میتونیم در بالای خط آب مشاهده کنیم قرار گرفته است.
متاسفانه آینده شهر ونیز زیبا به نظر نمیرسه. بسیاری از کارشناسان معتقدند که این شهر میتونه تا سال 2100 به طور کامل زیر آب باشه. این به این دلیل است که پیش بینی میشه دریای مدیترانه تا آن زمان به دلیل افزایش گازهای گلخانه‌ای دمای جو زمین بیش از 4 فوت بالا بیاد. شهر ونیز پر از جذابیت‌ها و حقایق منحصر به فرد است. ونیز به طور متوسط سالانه 1 تا 2 میلیمتر در حال فرو رفتن است. افزایش سطح آب دریا و پدیده‌ای به نام آکوا آلتا یا بالا اومدن آب باعث شده این شهر زیبا به خطر بیفته. ونیز بیش از 400 پل داره که برخی از آنها مانند پل ریالتو و پل آها از مشهورترین سازه‌های تاریخی شهر هستند. روزانه به طور میانگین بیش از 60,000 گردشگر از ونیز بازدید می‌کنند، در حالی که جمعیت ساکنان شهر بسیار کمتر است و اغلب در حال کاهش. کارناوال سالانه ونیز با ماسک‌های رنگارنگ و لباس‌های پرزرق و برق یکی از معروف‌ترین جشنواره‌های دنیاست. این سنت از قرن 12 میلادی آغاز شده است. در گذشته به دلیل ساختار خاص ونیز کاشت درخت در شهر ممنوع بود، چرا که باعث فشار به پایه‌های چوبی زیر ساخت می‌شد. اگه قصد دارید قهوه‌ای در میدان سن مارکو میل کنید، باید هزینه بیشتری بپردازید. اینجا یکی از گرانترین مکان‌ها برای یک نوشیدنی ساده است. آب و هوای شهر ونیز گرم و بخارآلود است. دلیل آن هم قطعاً وجود آب در خیابان‌های این شهر است. در طول زمستان در این شهر برف می‌باره، اما نه در آن حد که دردسر ساز بشه. به طور کلی در تمام طول سال ممکن است باران بباره. بهترین زمان برای سفر به این شهر بهار و پاییز است، زیرا شرایط هوایی مطلوبی در شهر ونیز پابرجاست. سعی کنید لباس مناسب با خودتون در این سفر داشته باشید، زیرا هر لحظه ممکن است که ونیز با یک باران شدید شما را غافلگیر کنه. ونیز همیشه در تابستان از ابتدای ماه ژوئن تا پایان ژوئیه در شلوغ‌ترین و پرجنب و جوش‌ترین حالت خود قرار داره. پدیده‌ای به نام آکوا آلتا در ماه‌های زمستان بین ماه‌های نوامبر و مارس در ونیز سیل اتفاق میفته و این میتونه بر دسترسی به میدان سن مارکو تأثیر بگذاره. اما اگه به دنبال مهمانی در کارناوال ونیز هستید، مطمئن بشین که اواخر فوریه و آغاز ماه مارس در آنجا هستید. این زمان از سال است که موسیقی، لباس و جشن هنرها بر سر کار میاد. در ونیز امکانات اقامتی بسیار زیادی وجود داره. از هتل‌های لوکس گرفته تا هاستل‌های اقتصادی و مقرون به صرفه رو میتونید در ونیز پیدا کنید. هزینه اقامت در جزیره اصلی بالا است، ولی در نواحی اطراف میتونید اقامتگاه‌های مناسبی رو با قیمتی مناسب‌تر پیدا کنید. هزینه اقامت در هاستل‌های ونیز با توجه به جایی که قرار دارند از 10 یورو به بالا خواهد بود و هتل‌های ونیز رو با مبلغ پایه 65 یورو به بالا میتونید رزرو کنید. برای رزرو هتل‌های شهر ونیز و اقامت در آنها نیز انتخاب‌های بسیاری پیش روی شما وجود داره. قطعاً میدونید ونیز شهری است که بر روی آب قرار گرفته، پس نباید انتظار مترو و اتوبوس معمولی رو در این شهر داشته باشید. پایه و اساس اتوبوس‌های این شهر رو اتوبوس‌های آبی تشکیل میدن. جهت استفاده از این وسیله نقلیه آبی میبایست کارت‌های مربوط به آنها رو تهیه کنید. اولین غذاهایی که با شنیدن اسم ایتالیا به یاد آنها خواهید افتاد پاستا و پیتزا هستند. تمام رستوران‌های ایتالیایی انواع مختلف این دو نوع غذا رو دارند و دست شما در انتخاب باز است. اما به غیر از این دو، غذاهای سنتی بسیار دیگری نیز وجود داره که میتونید از آنها لذت ببرید. برای هزینه غذا در ونیز برای وعده ناهار مبلغی در حدود 20 یورو و برای شام نیز هزینه‌ای حداقل 35 یورویی در نظر بگیرید. در ونیز به دلیل شرایط خاص اقلیمی بیشتر غذا بر پایه ماهی و سبزیجات است. تعداد جاذبه‌های دیدنی ونیز بسیار زیاد است و برای اینکه بتونید از همه آنها دیدن کنید به چند روز زمان نیاز خواهید داشت.
کلیسای جامع سن مارک یا بازیلیکای سن مارکو از اصلی ترین و شناخته شده ترین جاذبه های ونیز است. این کلیسا به دلیل معماری خیره کننده و آثار هنری معروفی که از دوران تاریخی مختلفی در آن گردآوری شده، شهرت خود را به دست آورده است. میدان سن مارکو هم به دلیل زیبایی فوق‌العاده خودش و هم به دلیل جاذبه‌های مهمی که در اطراف آن قرار دارند، از نقاط بسیار محبوب در میان گردشگران به شمار میاد. کلیسای زیبای سن مارکو و برج ساعت آن نیز در همین میدان قرار دارند و گردشگران همواره در گذرگاه‌ها و کافه‌های اطراف این میدان در حال گفتگو و رفت و آمد هستند. قصر دوک که یکی از نشانه‌های مهم شهر ونیز و ایتالیا به شمار میاد، محل سکونت دوک ونیز بوده است. این قصر شهرت خود را به دلیل معماری زیبای گوتیک ونیزی، وسعت زیاد و تزئینات فوق‌العاده‌ای که داره به دست آورده است. این قصر توسط یک پل زیبا به زندان جدید متصل میشه. بخشای از این پل و قصر برای بازدید عمومی نیست و تنها بازدید خصوصی داره. ونیز شهری پر از جاذبه‌های گردشگری است و زمانی که به این شهر پا می‌گذارید براتون سخته که تصمیم بگیرید از کجا برای دیدن جاذبه‌ها شروع کنید. به راحتی چندین ساعت رو میتونید فقط به گشت و گذار در خیابان‌های باریک بگذرونید بدون اینکه متوجه گذر زمان بشین. در هر گوشه و کنار شهر جاذبه‌ای دیدنی توجهتون رو جلب می‌کنه. نگران گم شدن نباشید. هر جایی که باشید میتونید به راحتی راه خود را به سمت میدان اصلی ونیز، یعنی میدان سن مارکو و کانال بزرگ پیدا کنید. بیشتر جاذبه‌های مهم این شهر در اطراف این دو لندمارک ونیز قرار دارند. ونیز شهر رویایی است که گردشگران زیادی برای بازدید از آن مشتاقند. به همین دلیل دونستن اطلاعات این ویدیو به بهبود کیفیت سفر کمک میکنه. اگه تجربه گشتن در این شهر زیبا رو دارید، در قسمت نظرات با ما در میان بگذارید. همیشه با تورزلند همراه باشید تا با دیگر شهرها و کشورهای دنیا بیشتر آشنا بشیم.